بله سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روز خوب و خوش شروع کرده باشین. باز هم من در خانه آمدم که یک چند جمله که لیسا براتان در صوبا نشته میکنه براتان ترجمه کنم که خوب در مغزکایتان بشینه. لیسا شروع میکنه باز هم از گمارون، مقصدش از صبحتان بخیر. بعد از اون میگه سوال میکنه. کل گپ ما و شما در اینی کلمات سرخ است که امروز سرخ ما براتان رنگ کردیم. از این کلمات شما میتونین که هر رقم سوال جور کنین. هور مرد، چی حال داری تو، یا چطور هستی تو. در جواب چی میگیم؟ یاگ مور برا، من خوب هستم. Vilket väder är idag? چه قسم هوا است امروز؟ Vilket väder är idag? چه قسم هوا است امروز؟ چی گفته در جوابش؟ گفته solen skiner. آفتاب می‌درخشد. Det är fint väder. و هوا هم بسیار زیبا و یا هم مقبول است. Det این معنا میده، است میگن این است، مقبول هوا. سوال دیگه است. Vad gör du idag? میگه چی؟ چی؟ gör کردن. Vad gör du idag? چی میکنی تو امروز؟ لیسا برتان در جوابش گفته یا jobbar، من کار میکنم. jobbar، من کار میکنم. یا fickar، و من کافی میخورم یا چای میخورم. یا äter lunch، و نان چاشت خودم میخورم. باز گفته var är du idag؟ میگه کجا؟ این معناش کجاست. کجا هستی تو امروز؟ به جوابش لیسا برتان میگه یا är hemma och i skolan. میگه من خانه هستم و در مکتب. یعنی مقصدش چیست که اول در شروع در خانه است، شاید 1 ساعت 2 ساعت، بعد از او باز میره مکتب. دیگه مقصد لیسا باز هم برتان تکرار میکنم، اینمی کلمات سوالی است. وقتی که کلمات سوالیه را شما استفاده میکنین، در آخرش frågetecken میدین، علامه سوالیه را هم میدین. اگر جمله را با یک کلمه سوالی شروع کردین، در آخرش frågetecken میدین. درست است؟ میریم میبینیم در کارخانگیتان چی گپ است. در اینجا میبینیم اینی کارخانگی تاریخ 21 است. سعی کنین در روی صفحه سعی کنین کارخانگی 21. کسایی که دلتید است اینی صفحه را میگیرن نشته میکنن. در اینجا میان بوریا، در اینجا میان مثلا هونگر، دانسر. در این قسمت ها نشتهش میکنین. اینجا نشته میکنین. äter، lyssnar، firar. و هم تو پیش میرین gör och slutar. و در اینجا چی قصه است؟ در اینجا هم امو گپ است که خط میکشین. مثلا jobbar خط میکشین، تو میارین خط شبه اینجا. ایره توسط خطا یکی به دیگه نشان میدین. یکی به دیگه خط کش میکنین که فهمیده شد.
و در اینجا همچنان همون قصه است. مثلا لیسنر چی رو میگه؟ شنیدن میگه. میبینیم کدام تصویر با لیسنر جور میه؟ اینی تصویر جور میه. از اینجا یک خط میکشین به اینی. درست است؟ باز میریم میبینیم باز هم از تاریخ 21 در تاریخ 21 در اینجا ببینین گفته که تصویرها رو ببینین و جواب درست علامه بزنین. اینجا میبینین ای غذاست در سرش یک خط سرخ زدن. اینجا چی مانا؟ یعنی که ای غذا نمیخورن. فستر. اینجا را چلی پا میزنیم. و در اینجا مثلا ای غذا میخوره. کدامش رو میبینین؟ در اینجا ای چی میکنه؟ یکی از یاره علامت میزنه. اینجا چی است؟ کارتا هستن. این کارتا رو شما چی میکنین؟ قیچی میکنین. قیچیش میکنین. بعد از او باز ایره چندین بار تکرار میکنین. چی رقم؟ که در پشت کارت نوشته است که چی میکنه. یک بار نوشتایش میخوانین و یک بار هم نه چندین بار نوشتار میخوانین. بعد از او روی کارت دور میتین. از روی تصویر شما باید بفهمین که هن تر دم دن سر هون هونگر هن لیسنر هن eller hon börjar han eller hon slutar. اینمطور کارتا را با خود تمرین بکنین و کوشش کنین که بخون. خود سر از این تاریخ زده نشدم یا مو مربوط از اونمو کارتاست. خلاص. و در اینجا چی است؟ در اینجا گفته معلومات اضافه است. ما گرامر خوانده بودیم. سوبیکت چی است؟ سوبیکت اسم است. اسم یک چیز. مثلا هن، هون، jag، du، علی، احمد، فاطمه یا کلش از سوبیکت. سوبیکت ها را اسم ما برتان رنگ سرخ کردیم. ورب چیست؟ ورب کردن یک کار است. و ای دیگه چیزای اضافه است. ایناله jag tar bussen. من میگیرم سرویسم یا بسا. jag اسم است. tar فعل است و بوس اکسترا است. han äter mat. او مرد میخوره غذای خوره. du pratar i telefon. تو حرف میزنی در تلفن. Ali skriver på ett papper. Fatima lyssnar på läraren. De går hem. اینم قسم جمله جور میشه که اول اسم میاد، دوم فعل میاد و سوم اکسترا چیز دیگه میاد. اینال اینجا جمله درست نیست. کلش بی جای است. شما میگیرین در جای میکنین. مثلا اول میاد اسم، دوم میاد فعل و سوم میاد وقت. دیگه اینجا اینم جور کردیم میشه. دوم äter middag. آنها میخورن غذای شام خدا. دیگه شما خودتان جور میکنین. اسم اول کدام است؟ بعد از او فعل کدام است؟ و بعد از او چیزی که اضافه است او رو نوشته میکنین. درست است؟ این کلش اونامتر با مو ترتیب جور میشه. خب میریم مال سر هملکسیتان. میبینیم ده اونجا چی گپ است؟ ده هملکسه اینی را کار میکنین. ده هملکسه چی داریم ما و شما؟ ببینین ده هملکسه ده اینجا
کار خانگی است. این کار خانگی را باید ما و شما کسایی که هلتی دست حل بکنن. اینی سفر حل میکنن. یک سوور ای سنگن میگه من خوابیدم در تخت. کدام است؟ کدام تصویر است؟ که تزمو وصلش میکنن. یک لیسر ان بوک من یک کتاب میخوانم. یک لاگرمات من غذا میپزم. یا گور تیل سکولن ور داگ و من میرم تا مکتب هر روز. ایره به می شکل حل میکنی. و در اینجا در زیر هر تصویر نوشته میکنی که ای چی میکنه. مثلا هن گور eller han promenerar, hon sitter, hon skriver. انتو نوشته میکنیم. درست است؟ میریم پیش میبینیم چی گپ است. یا مربوط به مو بالا میشه. خلاص اینم قدر بود. خدا کنه که فهمیده باشین. اگه بازم کدام سوال داشتین در واتساپ از من میتونین پرسان کنین. من میتونم به زبان خودتان یگان قسمت های را که سویده نیشه نمیفهمین براتون تشریح کنم. خدا کنه روز خوب، زندگی یکای خوش و آرام داشته باشین. خدا حافظ.